تو این ویدیو میخوایم سراغ آموزش یک افکت فوق العاده جذاب بریم و قراره که از این عکس به این عکس برسیم که فوق العاده عالی و میتونه برای عکسایی که با گوشی و حتی داخل فضای خونه هم گرفته شده باشه میتونه فوق العاده عالی و جذاب کنه اون عکس. اگه میخوای این افکت رو یاد بگیری تا آخر این ویدیو همراه من باشی. سلام، من فرشید یار محمدی هستم و بریم که کار رو شروع کنیم. آموزش یک افکت فوق العاده جذاب، افکتی که انگار از پشت یک شیشه بخار گرفته عکاسی شده. یک آموزش قبلا گذاشته بودیم، آموزش افکت پشت شیشه، لینکش رو این بالا میذارم. این آموزش افکت پشت شیشه‌ای که یک مقدار حالت بخار و نم باران گرفته و فوق العاده جذابه و بریم که کار رو شروع کنیم. من لایه رو پاک میکنم و خب عکسی که دارید میبینید مشخصه که یک عکسی که حتی با گوشی داخل فضای خونه هم میتونید از خودتون عکاسی کنید و اون مؤلفه های دوربین عکاسی رو نیاز نداره، مثل عمق میدان و بلر شدن اینا رو نیاز نداره. خب کارمون رو شروع میکنیم، میریم سراغ ادجاستمنت ها و یه دونه ادجاستمنت کرو انتخاب میکنیم و یک کلیک میکنیم و یه مقدار رو به سمت بالا میکشیمش. تمام اعداد و ارقام به ماسک ها، براش ها، تمام اینها قابل جابجایی و قابل تنظیم مجدد هست. میرم سراغ پنل لایه ها و سراغ خود ماسک لایه میرم. البته نگه میدارم یه دونه کلیک میکنم تا محیط ماسک برای من پیدا بشه. اینجا ما نیاز به یک براشی داریم که میام براش رو انتخاب میکنم، کلیک سمت راست و براش رو انتخاب میکنم. یک براشی که شکل و شمایل به این شکل داشته باشه، عین قطرات خونی که پخش شده است. طبیعتا مرجع دانلود براش رو نمیتونم بگم، ولی میتونید یک اینطور چیزی سرچ بزنید، دانلود مثلا قطره خون یا مثلا دانلود مثلا سر قلموی براش یا یک چیز توی این مایه ها میتونید با یک سرچ ساده میتونید پیدا کنید و اون کسی که باهوش باشه میتونه براش رو توی این ویدیو هم پیدا کنه اسمشو. خب کلیک سمت راست میکنم و این براش رو انتخاب میکنم و حالا شروع میکنم به تاثیرگذاری، اثرگذاری شروع میکنم و البته بعد مودش رو از حالت نرمال روی حالت دیفرنس بذارم تا بتونه تاثیر روی این لایه من بذاره. خب سایزش یه مقدار کوچیک‌تر میکنم و شروع میکنم به براش کشیدن. میبینید من یک دور براش کشیدم، براش مشکی بهم داد، یعنی اون تاثیر مشکی داد. همون رو اگه یک بار دیگه بکشم میبینید که تاثیر متفاوت داره میذاره، یعنی روی همون مشکی این دفعه داره سفید ایجاد میکنه و همین رو شروع میکنم به ادامه دادن. یه مقدار میتونم اینجاها یک مقدار به صورت سمت چپ و راست ببرمش که اون حالت قطره های بارانی که روی شیشه نیازه رو برای من اون حس و حالش رو ایجاد کنه. میکشم و حتی میتونم کوچیک‌تر کنم، کوچیک‌تر بکشم و البته نباید خیلی یک دست و مشخص تابلو باشه که این کار شده است. میتونه یک مقدار اینجا. خب من یه دونه کلیک میکنم، الان میبینید که برای ما باز شده و میتونیم خیلی بیشتر کار کنیم. من این مقدار کوچیک‌تر میکنم، دوباره آلت و میام توی این محیط و یک مقدار بافتش رو میتونم بعضی جاهاش رو ریستر کنم. این تا اینجای کار خیلی عالیه، خیلی فوق العاده است. خب تا همینجا فکر می‌کنم کافیه. اوکی رو میزنم و میبینیم که تا اینجا خوبه، تاثیر خوبی داشته. قدم بعدی از لایم یه دونه کنترل جی یه دونه کپی میگیرم و میام قسمت Convert to Smart Object. اگر دقت کرده باشید توی اون عکس‌ها یا حتی اگر توی فضای طبیعی هم دیده باشید، وقتی یه نفر رو می‌خواید از پشت یک شیشه بخار گرفته بخواید نگاه کنید، یک مقدار حالت بلر بودن، مات بودن رو بعضی جاهاش داره. بعضی جاهایشی که خیلی میتونید واضح ببینید اونجا طبیعتاً واضح و قابل رؤیت، اما اون جاهایی که بخار گرفته یک مقدار حالت بلر بودن داره. پس میایم همون بلر رو اینجا هم ایجادش می‌کنیم. خب کلیک سمت راست کانورت تو اسمارت آبجکتش کردم، میرم سراغ فیلتر، بلر و گازین بلر، گاشن بلر یا هر چیزی که صداش بوده. فعلا یک عدد بالایی رو من میذارم، یه عدد 34. فعلا همینجوری یک عددی میذاریم، تمامی اعداد و ارقام قابل جابجایی هست. خب یه دونه ماسک براش ایجاد میکنم و با همون براش و البته مود دیفرنس شروع میکنم به بعضی از قسمت‌هاش رو از اون حالت در میام. مثل این قسمت میتونم دوباره روی همون قسمت بکشم تا تاثیرات متفاوتی رو برای من ایجاد کنه. هر جایی که دوست دارم یک مقدار دیده بشه
میتونم این براش رو بکشم و اون تاثیر رو ببینم. مثل اینجاها دوستان یه مقدار دیده بشه. حتما به نظر من از لحاظ تجربی اگر یک بار براش رو میکشید یک بار دیگه هم روش بکشید که خیلی دیگه اون یه تیکه خیلی واضح نشه. خب اینجاها رو میکشم و اینجاها رو میکشم، روی صورتش رو میخوام بیشتر یه مقدار دیده بشه. خوبه تا اینجا خوبه. حتما نیازه که یک دو بار کشیده بشه تا اون تاثیر متفاوتی داشته باشه. خب تا همینجا خوبه، فکر می‌کنم مناسبه تا همینجا. خب قدم بعدی چیه؟ قدم بعدی اینه که اول اینکه یک مقدار خود اون لایه اثر قطره باران یک مقدار تارش کنیم. الان اینجا دارید می‌بینید که خیلی تابلو داره دیده میشه، اما من میام از اینجا دبل کلیک کنم روی ماسک لایم و فدرش رو یک مقداری یک عدد خیلی کم، مثلا عدد 14 هم فکر میکنم خیلی عالی. دوباره به لایه ها برمیگردم و حالا میتونم تأثیر کلی این افکت رو میتونم از بعضی جاها یک مقدار با براش بردارم. میام یک براش معمولی رو انتخاب میکنم، یک براش رو از اینجا انتخاب میکنم و مودشم رو حالت نرمال میذارم و البته فلوش هم خیلی کم میکنم در حد همینقدر خوبه و شروع میکنم یک مقدار تأثیر اون لایه رو سعی میکنم بردارم. خب من این لایه رو خاموش میکنم، میبینید داره برداشته میشه، میبینید هر چقدر بیشتر بکشم داره بیشتر برداشته میشه. خب تا همینجا خوبه. اینجا هم یک مقدار میکشم، اینجا رو یک مقدار میکشم، خیلی هم زیاد نیاز نیست کشیده بشه و روی لایه پایینی رو هم میام تقریبا یک همچین کاری رو انجام میدم، خیلی نمیخوام تأثیر بذاره. خب این تا اینجای کار واقعا خوب شده. دبل کلیک میکنم، یک مقدار روشنیش یک مقدار بیشتر میکنم. خب تا همینجا خوبه. تا همینجاش هم الان دارید میبینید که اون افکتی که ما مد نظرمون بوده رو خیلی خوب عالی تونسته پیاده کنه. خب قدم بعدی چیه؟ قدم بعدی اینه که اگه تا اینجای ویدیو از سطح و سبک ارائه مطلب ما اگر رضایت دارید، همین الان میتونید کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید تا اگر ویدیوی جدیدی گذاشتیم اعلانش برای شما بیاد تا بتونید تشریف بیارید و از ویدیو استفاده کنید. بریم سراغ قدم بعدی. قدم بعدی این که اون بلر شدن رو حالا می‌خوایم یه مقدار هوشمندانه تر ببریم جلو، بعضی جاها بیشتر بعضی جاها کمتر، یا حتی خود روی بدن سوژه هم میتونیم اون حالت مات شدن رو که تحت تاثیر اون افکت هست رو میتونیم روش پیاده کنیم. خب بریم ادامه بدیم. من از خود لایه دوباره کنترل جی یک کپی دیگه میگیرم و این بار بازم طبق معمول کانورت تو اسمارت آبجکت و میام این دفعه فیلتر، بلر گالری و فیلد بلر رو میزنم. خب ببینید اینجا علامتش برای من میاد. این علامت هر جایی باشه و این درصدی که ما میتونیم این بالا بهش بدیم، خب علامت که یعنی هر جایی که باشه اونجا مات میشه و اون درصد هم درصد کم و زیاد شدن مات شدنشه. خب ببینید من میخوام صورت طرف واضح باشه و بقیه جاها میتونه مات بشه، هرچند که بقیه جاها دیگه انقدر این برای من ملاک نیست. پس من میام این نقطه رو میام روی صورتش کار میکنم و البته میخوام اینجا و اینجا میخوام مات نباشه. پس اینجا الان کلیک کردم، اینجا میام بلرش رو 0 میکنم، این نقطه رو هم میارم 0 میکنم. هر جایی که میخوام مات نشه مثل اینجا میام 0ش میکنم، اینجا 0، اینجا 0. محیط بدنش رو یک مقدار داخل تر از محیط بدنش رو میام کاملا از این نقطه ها کار میکنم و روی 0 میزنم. حالا اینجا میخوام بلر بشه، میام اینجا یه دونه کلیک میکنم و میتونم حتی عددش رو بیشتر هم کنم. اینجا بیشتر میکنم، اینجا یه دونه کلیک میکنم. خب مات شدنش خوبه، اینجا دیده نمیشه. اینجا من یه دونه کلیک میکنم، میبینید اینجا الان تحت تاثیر قرار گرفته. اینجا هم که دیگه خارج از به محدوده فوکوس بیننده روی سوژه است. خب تا همینجا اوکی و اوکی رو میزنم. خب این کلیت این افکته و خب یک مقدار جلوتر من یک جاهایی رو یک مقدار بیشتر کار میکنم تا بخوایم نتیجه نهایی کار رو ببینیم. و خب اینم نتیجه نهایی کار که الان دارید میبینید. واقعا افکت جذابی و عالی و مناسب برای عکسایی که میتونه داخل خونه گرفته شده باشه اگه حوصله بیرون رفتن و عکاسی کردن رو ندارید. خب
همه اینها رو داخل یک پوشه قرار میدم، کنترل جی رو میزنم و داخل یک پوشه قرار میگیره. خب صورتش رو دارید میبینید که روتوش شده و لکه برداری شده و یک لکه برداری خیلی جالب و روتوش خیلی عالی شده. اگه میخواید روتوش صورت رو یاد بگیرید میتونید به این ویدیویی که اینجا میذارم مراجعه کنید و همچنان داخل فضای آموزش باشید. ممنون از اینکه همراه ما هستید و همراه ما بمانید.